سلام دوستای گلم، وقتتون بخیر باشه. مطمئنم تا حالا اسم این غذا رو نشنیدید. برنج کثیف. آره، اسمش همینه. برنج کثیف یه غذای محبوب آمریکایی. ویدیوی امروز آموزش تهیه برنج کثیف با چند تا نکته طلایی. برای تهیه این غذا گوشت چرخ کرده رو توی تابه می‌ریزیم و کمی تفت میدیم. وقتی گوشت کمی تفت داده شد بهش زردچوبه اضافه می‌کنیم. برای گرفتن بوی زهم گوشت بهش زردچوبه اضافه می‌کنیم. حالا پیاز رو تفت میدیم. این غذا با دستور پختای متفاوتی تهیه میشه و میتونید ادویه‌های خاص خودتون رو هم بهش اضافه کنید. وقتی رنگ پیاز کمی تغییر کرد، فلفل دلمه‌ای رو اضافه می‌کنیم. راز خوش رنگ‌تر شدن برنج اینه که از فلفل دلمه‌ای با رنگ‌های مختلف استفاده کنید. حالا سیر رو به مواد اضافه می‌کنیم و کمی تفت کنیم. کرفس جزء دستور پخت اصلی این غذاست، ولی چون برنج کثیف با دستور پختای متفاوتی تهیه میشه، میتونید کرفس رو اضافه نکنید. حالا نمک، پودر زنجبیل و پودر تخم گشنیز رو اضافه می‌کنیم. راز خوش عطر شدن این غذا اضافه کردن پودر گل محمدی. وقتی مواد خوب با هم تفت داده شدن، برنج خیس شده رو بهش اضافه می‌کنیم. حالا آب گوشت رو روی مواد می‌ریزیم و می‌ذاریم به جوش بیاد. اگه می‌خواین دونه‌های برنجتون به هم دیگه نچسبه، رازش اینه که کمی روغن زیتون بهش اضافه کنید. چون بچه‌ها عاشق تهیه‌ان، مجبور شدم با روغن حیوانی کرمانشاهی براشون تهدید درست کنم. برای این کار نون رو توی روغن سرخ می‌کنیم. وقتی دو طرف نون سرخ شد، برنج رو از تابه به قابلمه انتقال میدیم. خوش رنگ‌تر شدن این غذا یه راز دیگه هم داره، اضافه کردن زعفران دم کرده. حالا در قابلمه رو میذاریم تا برنج دم بکشه. غذای خوشمزمون آماده شده، نوبت تزیینش رسیده. من از زرشک و زعفران استفاده کردم، ولی شما میتونید به سلیقه خودتون از هر موادی که خواستین استفاده کنید. نوش جان. اگه از ویدیو خوشتون اومده لطفا لایک و سابسکرایب یادتون نره.